میدونم که همتون دنبال یه رسیپی فوق‌العاده عالی هستیم برای درست کردن کیک اسفنجی وانیلی و من قراره داخل این ویدیو بهتون که از بهترین و نرمترین و لطیفترین کیک اسفنجی وانیلی رو آموزش بدم. سلام، من پرهیک هستم. خوشحالم که با یه ویدیو دیگه همراهتون هستم. قراره داخل این آموزش بهتون یه کیک اسفنجی فوق‌العاده خوشبافت و عالی رو آموزش بدم که با مواد اولیه خیلی کمی درست میشه. داخل این ویدیو با من همراه باش چون قراره پنبه‌ای ترین کیک اسفنجی دنیای وانیلی رو بهت آموزش بدم. بریم که با هم دیگه آموزش رو ببینیم. توی این آموزش می‌خوایم با هم دیگه کیک اسفنجی وانیلی رو درست کنیم. این کیک زرد سفیدی تخم مرغش از هم جدا میشه ولی به شدت خوشبافت و نرم و لطیفه. برای درست کردن این کیک چیز خاصی نمیخوایم. شکر، آرد، تخم مرغ، آب جوش و همچنین بیکینگ پودر. اول کار مثل ما بقیه کیک‌ها از زدن سفیدی تخم مرغ شروع میکنم. سفیدم کاملا داخل یخچال بوده، سرده و زرده تخم مرغ هم دمای محیط مونده و کاملا هم دمای محیط شده. خب برای شروع سفید تخم مرغم رو این مقدار میزنم تا کف کنه و بعد نصف شکرم رو بهش اضافه میکنم، اونم به صورت بارانی. وقتی کاملا کف کرد رو سطح حباب زد، نصف شکرم رو به صورت بارانی جوری که دونه های شکر رو ببینم بهش اضافه میکنم. کاملا هم آروم. انقدر هم میزنم تا سفیدم فرم بگیره و از داخل کاسه وقتی برمیگردونم نریزه. سطحش قله بسته ولی یه مقدار اون قله ها شله و سری میفته. یه ذره دیگه هم میزنم تا به مرحله استیفیک برسه. میبینی قله های خیلی پایدارتر به وجود اومد و نسبت به قبل خیلی کمتر شلووله. الان کافیه دیگه. نمیذارم داخل یخچال. اول ترش رو خالی میکنم. سفید تخم مرغمو میذارمش داخل یخچال و ما بقیه مراحل کارامو انجام میدم و سفید رو یخچال در میارم چون که سفید اگه تو دمای محیط بمونه گرم بشه از زیر آب میندازه. توی ادامه این مراحل زردای تخم مرغی که هم دمای محیط شدن رو به همراه وانیل و ما بقیه شکر خوب میزنم. تخم مرغتون هرچی هم دمای محیط باشه در کنار حالا مزایایی که دیگه که داره تخم مرغتون هم کمتر بو میده، یعنی کیکتون کمتر بو برمیداره. و یکی از علتایی هم که کیکتون اگه دیدید روش گود شد میتونه این باشه که تخم مرغتون سرد بوده. کلی علت ها هست ولی خب به یه سریاش میپردازم و باز براتون مینویسم علتهای خرابی کیک رو. وانیل رو هم بهش اضافه میکنم. این کیک چون الان دیگه حالا چیز دیگه نداره که بخواد بوشو بگیره الان بهش وانیل اضافه میکنم. ولی راستی یه نکته بهتون بگم، فقط بچه‌ها وانیل نیستش که باید بزنید، کلی چیزای دیگه هم میشه، مثلا مثل زست پوست پرتقال، زست لیمو یا حالا هر چیزی که عطرش دوست دارین، حتی گلاب و یا میگم هر چیزی که بوشو خیلی دوست داره شما میتونید به عنوان بوگیره کیک استفاده کنید. فقط چیز نیست که بگم وانیله، هر چیزی که طعم عطرش دوست دارین میتونین برای این قسمت استفاده کنین و کیکتون دقیقا همون برو عطر رو بهتون میده. خیلی خوب، الان وانیل و زرده تخم و همچنین شکر رو با هم خوب میزنم تا کرم میشه. وسط های کار هم آب جوش رو بهش اضافه میکنم. خب بچه‌ها، وسط های کار یه بار همزن رو خاموش میکنم و دورگیری کاسه رو انجام میدم تا تمامی قسمت هایی که هم نخورده هم میبینید بیاد وسط و به خوبی هم بخوره. قسمت زدن زردها رو خیلی با حوصله و با دقت انجام بدین چون خیلی مرحله مهمیه. هم بوی تخم مرغتون خیلی تاثیرگذاره و همچنین کیفیت و بافت کیکتون. به خوبی این قسمت رو هم میذارم تا کرم رنگ شه، کشدار شه و وسطش کلی حباب ایجاد شه. زمانش هم کاملا بسته به قدرت همزنتون و حجم میزان موادتون متفاوته. از 5 دقیقه داریم تا 10 دقیقه بسته به قدرت کارتون و همزنتون همه اینا.
الان که وسط کار هستم این موقع روشن کردم، آب داخل دستورم که گرم هست رو بهش اضافه میکنم. حالا بچه آب گرم رو آروم آروم اضافه میکنم که تخم مرغ هم نپزه و سریع هم میزنم. خب بچه داریم به لحظات پایانی هم زدن نزدیک میشیم. من دوباره یه بار دورگیری میکنم تا خیالم راحت شه. میبینید چقدر سبک شد و کرمی شده کشدار. در حد 1 دقیقه دیگه هم میزنم و دیگه تمام. خب بچه این از هم زدنمون و این شد کیفیت زرده ها. باید همینقدر خوب هم بخوره بچه این مرحله. ببینین چقدر خامه ای طور خوب شد. بچه ها راستی داخل ویدیو قبلیمون من رسیپی کیک شکلاتی رو براتون گذاشتم که زرد سفید و خامقش هم با هم هستش. خیلی هم راحت و آسون و سه درست میشه. اگر اون ویدیو ندیدی لینکش این بالا میذارم بزنیم و اون ویدیو رو هم نگاه کنید. فقط یه نکته، اون کیک شکلاتی که گذاشتم فقط باید باهاش کیک شکلاتی درست کنیم، ولی داخل این ویدیو که بهتون کیک وانیلی آموزش دادم هم میتونید وانیلیشو درست کنین، هم شکلاتیش کنین و هم نسکافه درستش کنید. بریم که ادامه ویدیو رو با هم دیگه ببینیم. حالا اینو میذارم کنار. مواد خشکم که شامل آرد بود و بیکینگ پودرم یه بار از الک رد میکنم و با هم مخلوط میکنم تا یک دست بشن. خب یک بار الک کردم، حالا خوب هم میزنم قاطیشن تا جایی که زرده های من اجازه بده. من مواد خشکم رو داخلش اضافه میکنم و فولدش میکنم. فولد کردم با چه شکل بود؟ اول رو باز میکنم سطح آرد رو و بعد لیسک به صورت دورانی توی دستم میچرخه. میبینین آرد که این مقدار حل شد باز شد داخلش، پارت بعدی آرد رو بهش اضافه میکنم. اول رو باز میکنم و بعد آروم آروم دستم دورانی میچرخه. کل آرد حل شد داخلش. میبینین حالا الان میتونم یه مقدار سفیده بهش بزنم، موادم شلتر شه با اینکه باز خوبه، و بعد ما بقیه سفیده رو اضافه کنم که نخواد گلوله بشه. این از سفیده یه فرم گرفتم و سفیده رو اضافه میکنم. بچه سفیده رو نباید زیاد هم بزنید. نگاه کنید اول من سطح روش رو باز میکنم قشنگ خود سفیده رو و بعد آروم آروم دست من میچرخه. لیسک رو توی دستم میچرخونم تا تمام قسمت های سفید داخلش باز بشه. تقریبا 80% که باز شد دیگه هم نمیزنم، میرم پارت بعدی رو اضافه میکنم. الان ما بقیه آردم که مونده رو اضافه میکنم بهش و بعد هم میزنم. همیشه آرد رو داخل موادتون با الک انجام بدین، اضافه کنید تا سبک وارد بشه. قشنگ به آرومی هم میزنم. بعد اینقدر تکرار تمرین کنین تا دستتون بیاد میزان هم زدن. یه جور هم بزنین که اصولی هم بخوره و همچنین زیاد از حد هم نزنین که مایه‌تون خراب بشه. میبینین الان آرد من حل شد دیگه. زیاد هم نمیزنم، میرم پارت بعدی سفیده رو بهش اضافه میکنم. تقریبا توی 3 مرحله سفیده رو فولد میکنم. ما تمام پفی که داریم میگیریم از سفیده تخم مرغ، پس حواسم به سفیده تخم مرغ هست که پفشو نخوابونم. ببینیم لیسک توی دست من میچرخه، میره زیر میاد رو، میره زیر میاد رو. انقدر این کار رو انجام میدم تا تمامی سفیدم فولد بشه. الان نگاه کنیم من یه مقدار سفیده دارم
که انگاری سطح روش گرفته، ولی دیگه تلاش نمی‌کنم همش هم بخوره. میرم پارت بعدی رو اضافه میکنم، تو هم زدن اون قسمت اینا هم مخلوط میشه. بیشتر لیسک رو توی دستم میچرخونم، چند بارم سطح روش رو باز میکنم و دوباره این کار رو تکرار میکنم. تا جایی که دیدم بچه‌ها هم خورد دیگه کافیه، زیاد ادامه نمیدم به الکی هم زدم. حالا میبینم همه چی با هم یک دست 90% اوکیه، دیگه کافیشه. غلظت موادم قشنگ نگاه کنین چقدر غلیظه و پفکیه. ما دقیقاً یه همچین چیز رو میخوایم. راستی بچه‌ها در کناری که یه رسیپی خیلی خوب داشته باشین برای پخت کیک و همچنین قلق و فوت پنها رو بدونید، خیلی مهمه که بلد باشین با فر یا دستگاهی که باشه کیک می‌پزید راحت کار کنین. من حالا داخل همین براتون لینکشو میذارم. یه ویدیو درست کردیم و کار با توستر، فرای گازی، برقی و هر چیزی رو بهتون کامل آموزش دادم. حتما اگه اون ویدیو رو هم ندیدید ببینید تا کامل نکات‌های پخت کیک رو هم داخل فر یاد بگیرید. خب من موادم رو توی 2 قالب 18 سانت میریزم. همونجا که دیدیم مواد من 5 تخم مرغ بود و توی 2 قالب 18 سانت میریزم. میتونید 5 تخم مرغ رو توی قالب 20 سانت هم درست کنین، یا اگه 2 قالب 18 میخواین یه دونه 4 تخم مرغ توی یه دونه قالب کافیشه. سعی میکنم مواد رو به همه جاش برسونم. خب بچه‌ها مواد رو ریختم. الان بدید که بخوام بکوبم روی زمین تا صاف بشه، با یه سیخ چوبی این کار رو انجام میدم و مواد رو توی قسمت هایی که خالی مونده هل میدم. اینجوری هم سطحش صاف میشه و همچنین حبابای هواش گرفته میشه. بچه‌ها وقتی مواد رو توی 2 قالب میپزید، قالبتون فضای بیشتری داره برای اینکه پف کنه، بیاد بالا و حجیم تر بشه و همچنین به خاطر فضای اضافه‌ای که داره باعث میشه که کیکتون قله‌ای نشه، وسط بیاد بیرون. وقتی شما 2/3 قالب رو پر میکنین، اگه کیک بخواید پف کنه و قالب فضا نداشته باشه وسط میزنه میاد بالا، ولی اگه قالبتون فضاشو داشته باشه، خالی باشه نصفش، قشنگ سریع صاف میشه و کل کیک همزمان میاد بالا. برای همین که همیشه میگم از هر قالب جفت تهیه کنید. خب من مایه کیکم رو داخل فر از قبل گرم شده میذارم تا بپزه، به هیچ عنوانم ضربه بهش نمیزنم. خب بچه ها اینم از کیک های پخته شده رسیپی کیک اسفنجیمون. این کیک خیلی بچه ها واقعا خوش قلقه، خوش بافته، خیلی سبکه و مناسب کیک خامه‌ای. قشنگ نگاه کنید چقدر سطح روش صاف در اومد. این کیک واقعا خوش بافته، هر جا که درست کنین همینقدر عالی در میاد. نگاه کنین علاوه اسفنجی بودنش هر چقدر بگم کم گفتم. شما به راحتی میتونین اینا رو برش بزنین، لایه بندی کنین و برای کیک های تولد خامه‌ایتون از این رسیپی به راحتی استفاده کنین. البته همه رسیپیامون اینجوری هستا، اینم همچنین. منتظر ویدیو بعدی از ما باشین. دوستدار شما پرکیک. خداحافظ.